سلام عرض میکنم خدمت رفقا دوستان عزیزم. تشکر میکنم از زحمتی که کشیدید اومدید منت گذاشتید بر من. با اجازهتون حرفان رو سعی میکنم که جمع جورتر خدمتتون عرض کنم. ایران حالا کشور ما دوره خیلی حساسی رو از سر می‌گذره که تحولات شتابانی در جریان هستش در سطوح مختلف و خیلی مهم هست که جهت این تحولات رو مورد توجه قرار بدید که مسلماً همه توجه دارن بهش، همه ایرانی‌ها دنبال میکنن این رو. واقعیت اینه که از یک طرف امکان رهایی برای مردم ایران داره شکل میگیره، از طرف دیگه خطرهای بزرگی هم در راه هستش که بایستی به اونها توجه بشه. خیلی مهم هست که آدم این هر دو طرف قضیه رو ببینه و مورد توجه قرار بده. برای که تکرار مطالبم رو بتونم بیان بکنم و بعدا در صحبت‌های بحث‌هایی که می‌کنیم اون وقت مفصل‌تر میشه به توضیحات پرداخت. من سعی می‌کنم که شماری از چیزی رو که فکر می‌کنم تحولات کنونی ایران رو میشه تصویر کرد از نظر خودم بیان بکنم. اولین مسئله وارد از اینه که در سطح سیاسی ببینیم که چه تحولاتی افتاد. جمهوری اسلامی در سطح سیاسی، در سطح حکومت، جمهوری اسلامی به شدت در حال دگرگونی‌هایی که در تمام 3 دهه گذشته این شتاب رو نداشته و بی‌سابقه است. این تحول خیلی مهمه که ببینیم که جمهوری اسلامی چه بوده از اول و چه هست حالا، چه تحولاتی رو از سر می‌گذرونه و این تحولات به کدوم سمت دارن میرن. من فکر می‌کنم که خیلی روشنه که جمهوری اسلامی از اول، از روزی که در واقع به قدرت رسید، یک نظام استبدادی خیلی سرکوبگر، خیلی پاریک‌اندیش و به طور روشن خونین بوده. و حالا که اگه قبلها در واقع محل بحث بود این مسئله، اوایل انقلاب مثلا بعضیا تردید داشتن در این مسئله، حالا یه وفاق عمومی به وجود اومده در این مورد که از اول جمهوری اسلامی چه بلایی بود چه سر مردم. منتها توجه باید داشته باشیم که این حکومت پاریک‌اندیش و سرکوبگر از بحث یک انقلاب توده‌ای به بیرون اومد. این چیز ویژگی جمهوری اسلامی هستش، بهش باید توجه داشت و همین خیلی وقتا باعث شده که توجه نکنن به اون چه ظرفیت‌هایی داره و چه ویژگی‌هایی داره. این باعث شد که حتی در اوایل انقلاب خیلی ها از جمله بخش قابل توجهی از چپ ایران غافلگیر بشه و یا که اصلاح این جوهر واقعی جمهوری اسلامی رو نبینن، حتی باش کنار بیان. اینا چیزهای تلخیه که اتفاق افتاد و ما در یکی از حساس ترین دوره های، نه یکی از حساس ترین بلکه حساس ترین دوره تاریخ معاصر خودمون اصلاح به یه جایی رسیدیم که در واقع یک نوع خودکشی بود برای جامعه، برای نیروهای مترقی در ایران. جمهوری اسلامی خودش رو تونست تثبیت بکنه. برای مشخصه جمهوری اسلامی بود که از داخل انقلاب توده‌ای به وجود اومد. معنا داره این مسئله، یعنی که پایه فعال حمایتی داشته در اوایل کار. میدونید که اونا میگفتن مثلا 98% و غیره و غیره که حالا همه که چون میدونید زندگی کردید اونا رو وقتتون رو نمیدونن. مسئله دیگری که هستش اینه که جمهوری اسلامی در جریان انقلاب یک پدیده‌ای به وجود اومد که حکومتی که اینطوری از داخل انقلاب بیرون بیاد، انقلاب‌ها میتونستن شکست بخورن. مثلا انقلاب‌ها به معنای جدید کلمه در واقع در 200 سال گذشته، 200 سال مثلا 240 سال گذشته که انقلابات به معنای جدید ظاهر شدن، یعنی از پایین حرکتی صورت بگیره، نظام حکومتی رو بر بیندازه، حاکمیت مردم رو اعلام بکنه
سعی بکنه که اون رو مبنای اصلاح شکلی جامعه قرار بده، طرح و حرکت جامعه قرار بده. پدیده تازه‌ایه. معمولاً جهت مترقی داشتن، معمولاً در جهت اعلام و تثبیت حاکمیت توده‌ای بودن، لااقل در حرف. یعنی هیچ انقلابی رو نمی‌بینید که در حرف نکردیم به اصلاح انقلاب به معنای جدیدش مثلا مطرح نکرده باشه که حاکمیت از آن مردم هست. منتها جمهوری اسلامی این انقلابی که ما گرفتار شدیم، ضمن میگم که احتمالاً تا اینجا که اومده این توده‌ای ترین انقلاب تاریخ. هیچ انقلابی نبود که اینقدر توده وسیع فعال درش شرکت کرده باشه. حتی مثلا انقلاب اکتبر در مقایسه با انقلاب سال 57 واقعا اینقدر پای توده عوایق نداشت. خیلی مسئله مهمیه. اونایی که مطالعه کردن میدونن که درصد کسانی که مثلا در سن به اصلاح مشارکت سیاسی بودن میتونستن در واقع در مسائل مهم شرکت بکنن، مسائل جامعه در مسائل سیاست شرکت بکنن، درصد کسانی که در اقدامات توده مستقل شرکت کردن از هر انقلاب بیشتر بود. این پدیده‌ای و شاید یکی از دلایلش این بود که روحانیت درش بود، برخلاف اون چیزی که بعضیا میگن و ماها گفتیم. فکر کردیم که دیدید که مثلا بعضیا گفتن که خمینی موج سواری کرد. واقعیت اینه که خمینی در ایجاد موج نقش داشت خودش، نه که خمینی انقلاب رو به وجود آورد، ولی شاید روحانیت، دستگاه روحانیت در انقلاب اینقدر نقش پیدا نمی‌کرد، انقلاب اینقدر توده‌ای نمی‌شد. اینو میخوام بگم که خوبه که به اصطلاح دشمن رو خوب بشناسیم. و حکومتی بیرون اومد که اولا حاکمیت مردم رو نفی می‌کرد، عملاً و علنا حتی رد می‌کرد. فکرشو بکنید که وقتی که تئوری ولایت فقیه رو اینا مطرح کردن و تونستن تثبیت بکنن، تئوری ولایت فقیه جز نفی قطعی و تئوری که حاکمیت اصل حاکمیت مردم معنایی نداره. یعنی ما اومدیم خودمون رو آزاد بکنیم، در واقع به صورت تئوریک اومدیم اختیاراتمون رو دادیم در دست عده‌ای که اونها رو در واقع مفسر اراده خدا می‌دونست. ما که منظورم مردم ایران رو دارم میگم. یک حادثه دیگری که اتفاق افتاد این بود که حکومت اسلامی جزو نادر حکومت‌هایی که دستگاه دین، دستگاه روحانیت رو با دستگاه حکومت ادغام کرد. که این چیزی اتفاق به سادگی نمیفته. بوده که حکومت‌هایی که روحانیت حکومت کردن مثلا اومده دولت نشده، ولی به شکل بسیار گذرا بودن، در موارد نادری اتفاق افتادن. مثلا فکر کنید که کالون مثلا یک سال در ژنو مثلا حکومت در واقع الهی تشکیل داد. مثلا جان کالون که یکی از بنیانگذاران پروتستانیسم پای، ولی اینقدر وسیع در این مقیاس و فلان این پدیده‌ای نبوده و این یک سلسله تناقضات و عواقب وحشتناکی داشت. برامون چون جنبه‌های عملیش رو دیدید، من به اونها اشاره نمی‌کنم و وقتم نمیشه که به اونها اشاره کرد. جمهوری اسلامی پس از روز اول نفی حاکمیت مردم اصلا بود. منتها یک پوشش جمهوری چون از بطن انقلاب بیرون اومده بود، یک انقلاب متناقض شده بود. یعنی مردم اومدن با شعار آزادی، استقلال، اصلاح به میدان اومدن و حکومت دیکتاتوری حاکم رو برانداختن. خب طبیعی بود که اینها خودشون رو به صورت جمهوری اعلام بکنن. جزو نمیشد اصلا سوار موج بشن و سوار موج که شدن یک جمهوریتی رو اعلام کردن. همونهایی که مثلا در 15 سال قبل یکی از چیزهاشون این بود که اعتراضات رو حکومت شاه این بود که مثلا حق رأی به زنان داده یا که زمین‌ها رو تقسیم کرده، این دفعه خودشون مدافع اصلاح حق رأی زنان هم بودن ظاهرا، یعنی اعلام لغو نکردن. همین آیت الله هایی که در واقع این موقع اعتراض کردن به شاه این دفعه مخالف حق رأی زنان نبودن. مثلا همه ماجرا رو طوری تنظیم کردن که یک پوششی از جمهوریت وجود داشته باشه، در داخل اون یک استبداد مطلقه جاسازی شده باشه.
استدلال مطلقه وقتی میگن فحش نمیگن، به معنای دقیق کلمه در دوره هایی که مثلا در اروپا استدلال های مطلقه که وجود داشته، میدونید هستش سلطان همه کاره هستش، دیگران در واقع رعایایی هستن. در حتی مثلا اون عدم تمرکزی که مثلا در دوره فئودالی که وجود داره مثلا در اروپا، بعد از یه مدتی در دوره سلطنت‌های مطلقه اون خود مختاری فئودال‌های محلی هستن به نحو قدرت پادشاه از بین میرن. استقلال مطلقه بود. سرزمین ما هم که الحمدلله سرزمین استقلال مطلقه بوده که حکومت شاهنشاهی و اینها که شاه هرچه بده ذکر الله است و الاخر. و در واقع این چیزی که اینها پیاده کردن ما رو برمیگردون به دوره قبل از مشروطیت. مثلا قانون اساسی جمهوری اسلامی رو حالا قبل از حتی باز میگردیم با قانون اساسی مشروطیت که خود اون هم تازه توبه‌ای هم نبود، ولی مقایسه کنید می‌بینید که اصلا واقعا قانون اساسی انقلابی مدرن بود، ولی می‌دونید که اینطوری نیست دیگه. حالا من به پردازم وقت شما رو می‌کشم. جمهوری اسلامی پس بنابراین که در استبداد مطلقه بود که در کوشش یک جمهوریت خودش رو جاسازی کرده و جمهوریت مهم. این حکومتی بود که برخلاف رژیم شاه سعی میکرد که انتخابات رو جدی بگیره. انتخابات دو تا نقش خیلی مهم داشت در جمهوری اسلامی. یک این بود که به مردم اینطوری وانمود بکنه که شما هستید که انتخاب میکنید، شما هستید که تصمیم میگیرید درباره آینده کشور. یعنی این توهم مربوط به این که مردم تصمیم گیرند هستن یا به قول آقای خمینی میزان رأی ملت هست رو اینو نگه دارد. خیلی این پایه مشروعیتی درست کرده بود. چون از انقلاب در اومده بود به این مسئله احتیاج داشت. سعی میکرد که اون پایه اجتماعی و سیاسی خودش رو فعال نگه دارد و مدتها فعال نگه داشت. نقش دومش این بود که اساساً یک حزبی نبود روحانیت. مثلا روحانیت شیعه یک دستگاه چند مرکزی بوده و در بطن انقلاب که بیرون می‌آمد یک بسیار مرکز سانترالیزه شده برای قدرت وجود نداشت. لازمش این بود که جریان‌های مختلفی که قدرت رو گرفته بودن بین اینها یک تنظیم رابطه بشه. انتخابات این نقش رو هم ایفا می‌کرد بین اونهایی که در حکومت بودند و حکومت دست یافته بودند که در دوره برای روحانیت رابطه هایی رو تنظیم می‌کرد. یعنی یک نقش جدی داشت روحانیت. مثلا انتخابات در ولایت فقیه یکی در واقع پوشوندن اون استبداد مطلقه بود و ایجاد توهم درباره جمهوریت، یکی تنظیم رابطه جریان‌های مختلف حکومتی که مثلا به جان هم نیفتند و سیستمی دارد. حتی در خونین‌ترین دهه موجودیت جمهوری اسلامی که دهه 60 باشه، می‌دونیم که انتخابات رو هیچ وقت اونا دستکم نگرفتن، جدی گرفتن و در نهادهای به اصطلاح انتخابیشون و حتی نه در نهادهای انتخابی، در نهادهای غیر انتخابیشون هم جریان‌های مختلف فعال وجود داشتن. حامیان ولایت فقیه اختلافات داشتن با هم دیگه و معمولاً بعضیا این اختلافات رو حمل بر این می‌کردن که به اصطلاح اینا دارن از هم میپاشن از هم به جان هم افتادن. بعضیا میگفتن که بالماسکه است، الان خودشون درست کردن. واقعیت اینه که در وسط این دو بود.